الهی راز دل با تو چه گویم که تو خود راز دلی، دانه و لانه و بال و پر و پرواز دلی. خانم آقایون سلام، درود میفرستم خدمت تک تک شما دوستان و عزیزان من در کانال راز. امیدوارم حالی خوب، دلی پر امید داشته باشید و همه چی براتون اوکی باشه. به شدت پر انرژی اومدم که با هم دیگه چند دقیقه همسفر لسان و غیب حافظ شیراز باشیم و کلا براتون یه حال خوب آرزو دارم امروزتون پر باشه از خبرهای خوب و اتفاقهای بی‌نظیری که همیشه منتظرش بودید. نه تنها که اطمینان دارم بلکه ایمان هم دارم، همون جوری که بر اثر یه اتفاق همه چی رو از دست دادیم، یک بارم بر حسب اتفاق میتونیم همه چی رو به دست بیاریم. امیدوارم که امروز به دست بیاری همه اون چیزایی رو که ناخواسته از دست دادی. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستانی که به تازگی به جمعمون اضافه شدن و اگر از اون رفقای قدیمی من هستی میدونی که الان قراره که من چند ثانیه سکوت کنم، حافظ و قسمش بدم به شاخ نباتش که هر چیزی رو که میدونه برامون آشکار کنه. پس سکوت میکنم که در آرامش تصویر ذهنی بگیری از تمام خواستهات و ببینیم که امروز کائنات در قامت کلام لسان و غیب چه پیامی برامون داره. خب اگه نیت کردی و آماده ای بریم سراغ غزل امروزمون. خدا چو صورت ابروی دلگشای تو بست، گشاد کار من اندر کرشمه های تو بست. مرا و سرو چمن را به خاک راه نشاند زمانه، تا قصب نرگس قبای تو بست. ز کار ما و دل غنچه صد گره بگشود، نسیم گل چو دل اندر پی هوای تو بست. مرا به بند تو دوران چرخ راضی کرد، ولی چه سود که سر رشته در رضای تو بست. چو نافه بر دل مسکین من گره مفکن، که عهد با سر زلف گره گشای تو بست. تو خود وصال دگر بودی ای نسیم وصال، خطا نگر که دل امید در وفای تو بست. ز دست جور تو گفتم ز شهر خواهم رفت، به خنده گفت که حافظ برو که پای تو بست. به به این غزل. بعضی موقع این غزل ها چنان روی زبان جاری میشه که اصلا انگار مثل یک نوار قصه است. خب اگه آماده ای بریم تو دل ماجرا ببینیم که پیام این غزل برامون چیه، چی حافظ برامون دیده امروز. با من همراه باشین تو ادامه این ویدیو. پیام امروز رو اینجوری شروع میکنیم که دوست خوبم، اگر به اطرافیانت وعده و قولهایی دادی پس حتما به قولهایی که بهشون دادی عمل کن. فقط به حرف نباشه، در عمل بهشون نشون بده. از همه مهمتر این که سعی کن قبل از اینکه به کسی قولی میدی اول در موردش فکر کن و ببین در توانت هست که از عهده انجام اون قول بر بیای یا نه. اگر دیدی میتونی اون وقت قول بده، چون بدقولی جز ویژگی‌های منفی یک فرده و اگر نتونی بهش عمل کنی دیگه بقیه رود خیلی حساب باز نمی‌کنن. یه چیزم هست، این که خیلی از مواقع میدونیم که در توانمون نیست، ولی بر حسب خجالت، بر حسب این که یه وقتی نمیخوایم آدم بده قصه باشیم با نگفتن مشکل داریم. یعنی وقتی یه کسی یه چیزی به ما میگه، یه چیزی از ما میخواد، بدون اینکه فکر کنیم ناخودآگاه چون که با نگفتن مشکل داریم میگیم نه. بعد که میریم تو دل ماجرا شروع میکنیم که دیگه خودمون توف و لعنت و نفرین که اصلا چرا این کار رو قبول کردم. ببین اینجا اصلا ایراد از این نبوده که ما میدونستیم تواناییشو نداریم، ولی چون خجالت کشیدیم، چون که با نگفتن مشکل داریم، اینجا برامون این اتفاق پیش اومد و بدقول شدیم. بعد تو خودتو بذار جای طرف مقابل، پیش خودش چی میگه؟ میگه یه کاری رو از فلانی خواستم
خودش میتونست خب قبول نکنه، خب خودش قبول کرده انجام بده، ولی وسط کار اینجوری. یه سری مشکلات برات پیش اومده، گره مشکلاتت به زودی باز میشه، ولی شرط داره. شرطش اینه که عاقلانه اقدام کنی. عاقلانه اقدام کردن یعنی چی؟ یعنی اینکه حداقل با 1-2 نفر مشورت کنی، 1-2 نفر صالح که نسبت به اون موضوع اشراف کامل دارن. این مهم. عاقلانه این نیستش که تو خودت بری علمتو تو اون زمینه زیاد کنی، نه، با 2 نفر مشورت کن. با بی‌حوصلگی و تندخویی به هیچ جا نمیرسی. سعی کن قدرت صبرتو بالا ببری و به خدا توکل کنی. قدرت صبرتو بالا ببری، نه اینکه دست رو دست بذاری بشینی یه گوشه، نه، تو وظیفه داری سهم و نقش خودتو انجام بدی و صبر کنی. چرا؟ چون نتیجه رو سپردی به خدا. اینجا پیام برای اون رفقا و دوستای منه که نیت احساسی داشتن. نازنین، مدتیه که از یک رابطه عاشقانه بیرون اومدی. فقط اینو بهت بگم که ناراحت نباش. اون رابطه برات بیفایده بود و هیچ سرانجامی نداشت. سعی کن که دیگه بهش فکر نکنی و این موضوع رو برای خودت حل و فصلش کن توی ذهنت. اینو بدون که روزهای خوشی در انتظارته رفیقم. دوستانی که نیت سفر تو ذهنشون بوده، تو دل این پیام حافظ داره بهشون توصیه میکنه که به سفر نرن، چون خیر و مصلحت این سفر براشون نداره. اگر قرار بوده سفر کاری براتون در پیش باشه. اطرافیانت مدام در حال نصیحت کردنتن و تو هم همش بهشون گله میکنی که چرا اینقدر نصیحتت میکنن. رفتار خوبی باهاشون نداری. اشتباه نکن، به حرفاشون گوش بده، بهشون احترام بذار، واسه حرفاشون ارزش قائل باش، چون همینا دلسوزت هستن. شک نکن که در موفقیتت تأثیر گذارن این دوستان. برای اینکه بتونید توی زندگیت راه مشخص و بهتری رو انتخاب کنی، سعی کن در درجه اول درک و شناخت درستی از احساساتت داشته باشی. از همه مهمتر این که هیچ وقت اجازه نده علاقه و احساساتت از بین بره و سرکوبش نکن. همیشه بهش فکر کن، چون این شیوه باعث میشه که مسیر روشن‌تر و موفق‌تری توی زندگیت داشته باشی. پیام شگفت‌انگیزی که تو دل این غزل هست و اگر بخوایم اونو با شرایط امروز جامعه، امروز زندگیمون بخوایم تشریحش کنیم، اینه که سعی کنیم توی زندگیمون خوش شانس باشیم. خب حالا مگه شانس دست من و توئه که تصمیم بگیریم خوش شانس باشیم؟ این سوالیه که همین ابتدا تو ذهنمون میاد. بله، اگر بخوایم میتونیم خوش شانس باشیم. باید یاد بگیری که ویژگی افراد خوش شانس رو در خودت تقویت کنی و بدونی که افراد خوش شانس چطوری رفتار میکنن که همیشه و همه جا بخت و اقبال با اوناست. مهمترین ویژگی افراد خوش شانس اینه که برای خودشون فرصت‌های جدید به وجود میارن. فرصت جدید رو چجوری میتونی به وجود بیاری؟ این که بیشتر تایمتو سعی کن توی جامعه باشی تا اینکه توی خونه بشینی. در ارتباط بودن با جامعه، با مردم در بیرون برای تو فرصت‌های جدید رو خلق میکنه. خب لابلای همین فرصت‌ها بعضیاش اتفاقات عجیبی رخ میتونه بده. مگه میشه من و تو بشینیم توی خونه دست روی دست بذاریم منتظر باشیم که شانس بیاد پشت در خونه آیفون رو بزنه؟ محاله. پس سعی کن توی جامعه باشی، در تکاپو باشی، پویا باشی. آدمای خوش شانس خوب فکر میکنن و نگرش مثبتی دارن، مثبت اندیشن. از همه مهمتر این که افکار منطقی دارن و یه نوع آرامشی درونشون حاکمه که باعث افزایش اعتماد به نفس و خوششانسیشون میشه. رفیق خوبم. نکته دیگه این پیام اینه که عزیز دلم، از موقعیت ها و اتفاقات خوب زندگی پیش بقیه هرگز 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 صحبت نکن. اگه نمیتونی خودتو نگهداری و حتما باید به یکی بگی، حداقل برو بگرد امین ترینشون، اون کسی که میدونی حتی در ناخودآگاهشم فکر منفی تو ذهنش نمیاد، برای اون تعریف کن. عده‌ای هستن که بهت حسادت میکنن و ظرفیت پذیرش خوشبختی تو ندارن.
پس سعی کن که ازشون فاصله بگیری. و در پایان باید این نوید و مژده رو بهت بدم، با اطمینان دارم اینو بهت میگم، با ایمان کامل دارم اینو بهت میگم، به زودی جواب خواستت و اون راز و نیازهایی که توی تنهایی خودت از خدای خودت میخواستی و به زودی جوابشو میگیری و به هدفت میرسی. پس همیشه شکرگزار باش و هیچ وقت ناامید نباش توی زندگیت. و این بود پیام امروز که با شما دوستان عزیزم اونو به اشتراک گذاشتم. مرسی بابت این فرصتی که به من میدید و اینکه اگر ویدیو رو لایک کنی، اگر کامنت بذاری، من ازت ممنون میشم. این کار به شدت به من انرژی میده. و اینکه جدا از اینکه این ویدیو، این پیام با نیت تو همخونی داشت، اگر کمک کرد به اینکه حالت خوب باشه، اونو برای دوستات ارسال کن. این کار صادقانه به رشد این چنل کمک میکنه و منو خوشحال میکنه. یه جمله کوچیک میگم و از حضور همه شما عزیزای دل مرخص میشم، اینکه بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. پندار و کردار و گفتار انسان دیر یا زود با دقتی حیرت انگیز به خودمون برمیگرده. پس مراقب رفتار خودمون، افکار خودمون باشیم. پوینده باشین و پایدار. یا علی.